یعنی چه؟ آهای زندانبان! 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 آهای! آهای! زندانبان! کجایی؟ آنجا چه خبر است؟ چه شده است؟ مردم چرا شیون میکنند؟ چه خبر است؟ برگردین سر جایتان. حرف بزن. بگو چه خبر است؟ حرف بزن. حرف بزن. میخواهید بدانید؟ باشد میگویم. این بنی هاشم است که این گونه زجه میزنند، چون حسن ابن علی از دنیا رفته است. دروغ میگویی؟ خدا لعنتت کند ریاکار. تو بدبخت خسته آزار ما رو داری. بگو که دروغ گفتی. بگو که این خبر حقیقت ندارد. بگو. اگر از شما هراس دارم، حسن ابن علی از دنیا رفته. دروغ میگویی. شو ساکت. بلا زبان است. حضرت بیرون بکن. زبان است. ولی جوان نگهبان دروغ گوی خبیث. نگهبان آهای نگهبان بیایید. زندانبان را کشتند. راه فرار بسته. پس چه کنید؟ چه نیست؟ بازم نمیکنم. باشه همون چه میکنند؟ فاصله میله ها به اندازه است. میتوانید عبور کنید. عجله کنید. عجله کنید. بیایید. عجله کنید. عجله کنید. بیایید. محمد بیا بیایید. بیا محمد شما برید. عجله کن. یعنی چه؟ اینجا چه خبر؟ از این طرف. رفتاران حسن ابن علی از زندان گریختن. چه کنیم؟ بیایید مراقب باشه. بیایید نگهبانان بیایید. برای سالا بگیرید.
همان کسانی که از زندان گریختند از ایشان بگذر. اکنون مسئله مهمتری در پیش دارد. امروز خون زیادی ریخته خواهد شد. صبر کنید، صبر کنید. من مروان ابن حکم به عنوان حاکم مدینه از شما سوالی دارم. ای پسر حکم، بهتر است به جان خود و همراهانت رفت کنی و از سر راه عزاداران حسن بن علی کنار بروی، وگرنه به خداوند قسم اکنون حالی بر ما مستولی شده که اگر دست به شمشیر ببریم یک تن از شما را زنده نخواهیم گذاشت. عدی، گفتم فقط از شما سوالی دارم. آیا جواب سوال دوستانه من این است ما میخواهیم حسن ابن علی را در مسجد النبی کنار جدش به خاک بسپاریم؟ امکان ندارد. امکان ندارد. امکان ندارد؟ نه، امکان ندارد. اگر بنی هاشم اجازه داد که جسد عثمان کنار قبر پیامبر به خاک سپرده شود. صحبت عثمان در میان نیست، صحبت حسن ابن علی است. حسن ابن علی فرزند برومند پیامبر است. عثمان نیز کاتب قرآن و از صحابه نزدیک پیامبر بود. تو دیگر دهانت رو ببند سگ روسیا، که به خدا قسم اگر این بار دست به شمشیر ببرم چنان ضربه‌ای به تو وارد خواهم ساخت که به جد ملعونت بپیوندی. من برای ممانعت خویش حجت دیگری نیز دارم. همکنون ام المؤمنین قاصدی به سوی ما فرستاد و این گونه به ما امر کرد که اجازه ندهیم جسد حسن ابن علی در مسجد النبی به خاک سپرده شود. به راه بیافتیم. به من گوش برادهید. حسین ابن علی فرمایند برادرم وصیت کرده که هنگام دفن من خون هیچ مسلمی نباید ریخته شود. ابا عبدالله می فرمایند به جانب قبرستان بقیع حرکت کنید.
دارالحکومه چه میکنید؟ ایستید! آنها را بگیرید! معلوم نیست چه شده است. کجا میروید؟ حجیان چه شد؟ در این شهر چه خبر؟ لحظه ای نبوده چهره او از خاطرم محو شود. هر وقت با آن لحظه فکر کنم که اشاره او جلاد شمشیرش رو فرود آورد و حارس در خون خود غلطید، خونم به جوش می آید و من هر وقت به یاد چهرهش در مدائن می افتم بی اختیار خشم تمام وجودم را فرا می گیرد. وقتی از خیمه ابا محمد بیرون آمد لبخندی زد و مزورانه گفت هیچ کس جز حسن ابن علی به فکر جان و مال مسلمین نیست و همین سخن باعث شد که آن بلوا و آشوب به راه بیفتد. ابن قریش بیا ببین امیر در جواب خواسته من چه نوشته است. بیرون منتظر باش. بخوان. نوشته حق نداری به دمشق قدم بگذاری، همانجا بمان تا اون فرو نشیند. میترسد ما تا اون را با خود به دمشق و به درون کاخ او ببریم. میبینی که چگونه زحمات ما را پاداش میدهد؟ حال چه باید کرد؟ تا کی باید در اینجا بمانیم؟ مگر کوری نمیبینی چه نوشته است؟ تا وقتی تا اون فرو نشیند. تا اون کی فرو می نشیند؟ کی فرو می نشیند؟ وقتی مرا و تو را به درک واصل کنم. فردا قاصدی به کوفه روانه کن تا از آنچه در آنجا میگذرد برایمان خبر بیاورد.
واصل کنیم. ماما چیزی که لحظه پیش خواست. خیانتش را از معاویه بگیرد. آماده باش. یاد تو یا حسن ابن علی. افسرید فرار کنند، بگیریدشان. برخیزی اکنون به بیعت ما با امیرالمؤمنین تا آن دم که ملک الموت ما را از این جهان به سرای باقی رهنمون شود مسجل است و پایدار از زبان این جماعت با خلیفه و ولی نعمت خویش سخنی دارم. آیا رواست که امروز خود از امیری همچون تو بهره‌مند باشیم، ولی فردا فرزندانمان از داشتن خلیفه‌ای بزرگ محروم بمانند؟ به خدا که نه، این عین ظلم است. خلیفه مسلمین جانشین می‌خواهد و به راستی که در این کره خاکی شایسته تر از ولد خلف تو کیست که خورشید آسمان خلافت است و برگزیده نخبه های خلق خدا. خداوند امیرالمؤمنین را به سلامت دارد. به راستی شایسته تر از یزید در زمانه ما هیچ کس نیست. ای امیر مؤمنان، ای امیر مؤمنان، در پی خود امت را بی پناه مپسند. سپاس پروردگار را که به من و خاندانم توفیق بندگی و خدمت به مسلمین عنایت فرمود. همین ما را بسد. بیش از این چه میخواهم؟ دنیا بازی و بازیچه است. والله که از این همه قوقا دلتنگ و خستم. کفی زمین میخواهم و دلوی آب که بذری بپاشم و به رنج تن نانی فراهم آورم و عمر به عبادت بگذرانم. ولی چه سود که پروردگار این بار را بر دوش من گذاشته است. اما در مورد فرزندم نه، دیگر تحملش را ندارم. بس است، دیگر قبول نمی کنم. الله الله الله، پروردگارا عزتش را بیفزای
که پاسدار عزت توست و برآورنده آمال بندگان تو. خدایت نعمت افزون کند اگر به ندای این جماعت لبیک گویی و بار اندوهی چنین سنگین را از سینه های ما بردارید. آگاه باشید جماعت، آگاه باشید که اگر امیرالمؤمنین قبول بفرمایند من به شکرانه این نعمت 100 گوسفند، 10 شتر و 12 ناقه قربان خواهم کرد و به مستمندان خواهم داد. من 2 بار بیش از آن چه تو گفتی قربانی میکنم. خداوند امیرالمؤمنین را به سلامت دارد. من 3 بار بیشتر قربان میکنم. 300 گوسفند، 30 شتر و 40 ناقه. شما چنین میپسندید، شاید دیگران نپسندیدن. مردم دمشق و شام که ظاهراً فرزند مرا خوب میشناسند و با زهد و تقوا و خداپرستی او آشنا هستند و تا آنجا که من میدانم همه او را دوست دارند و بعید مینماید که کسی با او مخالفتی داشته باشد. و شما ای بزرگان، شما چه میگویید؟ آیا یزید را برای ولایت اهدی میپسندید؟ اگر کسی مخالفتی دارد بگوید، مانعی در کار نیست. هیچ کس متعرض او نمی شود. یک بار دیگر برای اطمینان خاطر می پرسم، آیا شما همه از عمق جانتان با فرزند من یزید بیعت می نمایید؟ آمین، آمین، آمین. نباید کوچکترین شک و تردیدی در قلب کسی وجود داشته باشد. بیعت باید از عمق جان و با اخلاص و اطمینان صورت پذیرد. خدا قبول کند. در بین راه خاتون را با تیر زدن، بدون شک کار طرفداران حسن بن علی. مرده است؟ آری، هر دو تیر در قلبش نشستن. زارب را دستگیر کردند؟ خیراً ظاهراً 2 نفر بودند که هر دو گریختند. دیدن جسد بی جان او تو را غمگین نمی کند؟ چه بگویم؟ نمیدانم. من جسدهای بی جان فراوان دیدم. از این به بعد بیشتر خواهی دید. آری، فقط وقتی به جسد خود می اندیشم کمی وحشت زده می شدم. و جسد من؟ البته، و جسد شما. دیدن جسد امیر هم مرا غمگین خواهد کرد. چه اشتیاقی داشت بیچاره. بالاخره به آرزویش نرسید و خلافت تو را ندید.
آره بیچاره، او تنها کسی بود در این قصر که چنین آرزویی داشت. و من؟ البته شما، ولی شما هم نخواهید دید. یزید کجاست؟ او باید قصر پدرش را به من نشان بدهد. این زن کیست؟ دختر اشعث ابن قیس، همان کسی که حسن ابن علی را به قتل رسانده. بیا جلو ببینم زن. مردک، به چه جرأت مرا این گونه خطاب میکنی؟ آیا میدانی همکنون با چه کسی هم صحبت هستی؟ من جعده همسر یزید ابن معاویه هستم. زود تعظیم کنه به خاک بیفت. او مشاعرش را از دست داده. چه میگوید؟ مرا میشناسی؟ تو را؟ نمیشناسم. من معاویه هستم. معاویه؟ چنین آدمی را به یاد نمیآورم. نه، من تنها یزید را میشناسم. یزید را میشناسی؟ آره میشناسم. سگ‌پوزه زشت رو، تو به چه جرأتی با من هم کلام شده ای و چنین پرسش های احمقانه ای میکنی؟ آیا امکان دارد که من شوهر خویش را نشناسم؟ زود شوهر مرا خبر کنی. خواسته ای دارم که باید با او در میان بگذارم. از یزید چه میخواهی؟ همان کوزه را. کدام کوزه؟ همان کوزه که ابا محمد از آن نوشید. میخواهم جرعه ای از آن آب بنوشم. سخت تشنم. دیوانه. دیوانه؟ دیوانه تویی که مرا نمیشناسی. همکنون چشمانت را از کاسه خارج خواهم کرد. خاتون برخیز. قرار است کوزه را بیاورد. باید سم را در این کوزه بریزم. کجا پنهانت ساخته ای؟ عجله کن، به من بده. آینده من در گروه آن است. نگاه کنید، خوابیده است. آن هم در چنین موقعیتی. درست در لحظه‌ای که من تصمیم گرفتم کار را به آخر برسانم. چشمانت را باز کن زن. سم کجاست؟ وقتی سبوی کوچک را در دست گرفتم، خود را به خانه رساندم و منتظر ماندم. مدت ها گوشه این نشستم و با آن سبو خیره ماندم. در آن معاویه و یزید را می دیدم که با لباس های فاخر به پیشواز من آمدند و دست مرا می بوسند. در آن سبو جهنم را می دیدم که دروازه‌هایش را به روی من گشوده است. جهنم. راستی شنیدم معاویه بهشتی دارد که به پاداش عمل می بخشد. درست است؟ شما را به خدا از او بپرسید آیا حاضر است مرا به بهشتش راه دهد؟ من که چنین خدمتی در حق او کردم، آیا مستحق چنین پاداشی نیستم؟ من همانم که بهشت خدا را به بهشت معاویه فروختم. معامله خوبی کردم، اینطور نیست؟ خود را به پشت در اتاق رساندم. ابو محمد نماز می‌خواند. منتظر ماندم مدت‌ها تا از اتاق خارج شد. وارد شدم، سم را درون کوزه چکاندم و بیرون آمدم. پس چرا یزید نمی‌آید؟ بیتابم. این زن میگفت که اون مرا به همسری برمیگزیند. البته دروغ میگفت. این من بودم که او را به همسری خود برگزیدم و اکنون طلاق گفتم. آخر یزید دیوانه است و زشت‌رو. هر دو صفت را از پدرش به ارث برده است. شنیدم وقتی معاویه در بستر مرگ افتاده بود و نفس‌های آخر را میکشید، یزید پایکوبی میکرده است. آیا راست است؟ آیا به چنین شوهری که در مرگ پدرش پایکوبی میکند میتوان اعتماد کرد؟ آیا به من که شوهر خویش را مظلوم نمیدهم امیدی هست؟ آن هم شوهری که سرور همه عالم بود و هرگز معاویه را به غلامی خود هم نمیپذیرفت. در گوش
گوشه‌ای کمین کرده بودم که حسن ابن علی آمد. سخت تشنه بود. از کوزه پیاله آب نوشید. اشتباه کردم. زهر را درون کوزه ریختم که خود از آن نوشیدم و بالفور به هلاکت رسیدم. و حال در قصر مردگان با اموات معاویه و یزید و این کلیز هم سفر شدم. سخت است، به خدا سخت است، گرم است، نفسم بند آمده است. باید از اینجا خارج شدم. مگر نمیبینید خورشید غروب کرده است، هوا رو به تاریکی میرود. اشباح سر از خاک به در کردند و مرا میخوانند. باید به ندای ایشان پاسخ گویم. باید خود را به ایشان برسانم وگرنه از قافله جا میمانم. کمی صبر کنید. آمدم. از شهر بیرونش کنید. شما کجا بودید؟ من و احمد 3 روز است که همه جا در پیتان هستیم. حسین ابن علی گفته بود که اینجا منتظر بمانید. حسین ابن علی؟ آری. او اکنون کجاست؟ نگاه کن آنجا بر فراز آن تپه. جانم به فدای حسین ابن علی. بیایید.